سابقه است. این غرفه از خودت است؟ بله. چی میفروختی دی؟ بار انرژی با اینی ارزش دیگه در این یخچال ماست انرژی و چیزا سودا میکنیم. زمستان که میشه از قبیل تخمه باب دیگه خسته و منپلی و چلق جوار همین چیزا مثلا نان یک شب روز پیدا کنیم اقلال شک بخیر باشی. والا کناری باز هم است. شوق از دیگه پرندایش تصویرش ببینن. بچه چهاردیستیم شوقیستیم دیگه منشور به بابا صفی چهاردیستیم. نه اینمی آدم های مشهور خب من کار دارم که کسی که مشهور باشه که از اونمون منطقه را مردم بشناسن. ما از این منطقه چهاردی دیدم. بابا صفی چاردی. بابا صفی چهاردی تخلص صدیقی است. خوجای دیدانا هستیم. از این منطقه دیگه ولد شد ما در اینجا خانه هم هست. این کوچه خانه کرایی استم. خانه پدری ده رفتن. همی مردم های خواجه می باشه یا چی ویژگی داره؟ بله مردم های خواجه می باشه. خوجه اولاده ابوبکر صدیق هستن. یا دستابش ابوبکر صدیق بیاره اول مذهب صاحب. خیلی ببینید. خواجه صفی چاردی دیگه اینمیجا جای کمیشگیش است. نمیگه ما یک 5-6 سال میشه که همی کسب کمال میکنم. ما خودم مدد کارای چی بدم دیگه خیلی ببینید. شغلای نجاری و یا آزاد حالا دیگه زمین کار خدا گرفتیم. بخیر باشی. قربانت خوش آرام باشی. دیدم ساعت که تیر از دیگه کراچی کناری هوای آزاد پاک صاف است. خودمون انرژی اشتیا باشه برات دادیم. قربانت بخیر باشی.